Today, we're actually making this for myself. باشه. We're making a fairy sneeze and luck potion. فوتم بکنیم. بنداز. Twisted them into the on. براش بزرگه. تپ تپ تپ. اون چی بود؟ صبر کن ماما. اون چی بود؟ The orange thing is up on that pumpkin silver بود. thing. It's اونی که داری میندازی رو نشون بده. unicorn hair. Unicorn hair is so good. Yes, is it? سبز میخوای بشه؟ Yellow. Blue. Mommy. جانم. Yellow. مور یلو. خیلی دیگه یلو داره ماما. همین یلو. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Blue. من فکر کنم تو دراپ بود. it's not enough. بده بریزم بازم. That Coffee. was 2 raindrops. آره خیلی کم بود نه؟ هنوز پر نشده. خیلی خوب. قسمتش آره قسمت شارپش رو بذار اونجا. آها. It's not enough, is it? Unicorn hair floats. آره بریز. بریز پسرم. نه قسمت شارپش. Yay. Yes, okay. حالا چی کار میکنی؟ همش هم میزنی؟ Whoa. دیدی نزود مثل اون یکی میفته توش. برو. هری پاتر پنته.
That's great. هر چی که دوست داری میتونی اسمشو بذاری. Ta-da! نشونش بده ببینم ماما. واو، بچرخونش ماما. خیلی قشنگ شده. Well done ماما. That's great. برو.